خوش اومدین. امروز میخوام آهنگ منو ببخش از آلبوم مونولوگ از سیروان رو آنالیز کنم. این آهنگو گیتارش هم خودم زدم توی استودیو و راجع به لاینا، آنالیز کل موزیک و همینطور ساوندش میخوام صحبت کنم. تا آخر ویدیو با هم باشین. روزی که این آهنگو خواستیم شروع کنیم به انجام دادن و ضبطش، سیروان به من زنگ زد و گفتش که بیا که یه آیدیایی دارم ولی خب با هم دیگه استارتشو بزنیم و کاملش کنیم. بعد من رفتم پیشش و شروع کردم به سری کوردای پاپولار کلیشه‌ای. بعد گفتش که نه، من یه چیز خیلی هیوی تر میخوام، خیلی گرووی و تو استایل نیو متال یا نیو راک جنریشن هم حالا یه سری اسم میذارم روش، مثلا مثل فضایی که آدیو اسلیو داره یا مثلا لیمبیسکیت داره. و شروع کردیم با هم یه ذره جمعین کردن. معمولا سیروان با میدی انقدر بیس و دراما رو قشنگ میزنه همون لحظه که اصلا کار خیلی زود در میاد. دیگه اون ریفه در اومد که حالا همون ریف اصلی موزیک. و من قبل از اینکه بریم توی کار جمعینگ و اینا، اولین کاری که کردم کوکم رو تغییر دادم و 1.5 پرده 6 تا سیمم شل هستش توی موزیک. یعنی سیم 6 دو دیز هست، سیم 5 فا دیز، سیم 4 سی، سیم سوم می، سیم دوم سول دیز و سیم 1 دوباره دو دیز. میتونستم سیم 6 و نیم پردم باز دوباره شل کنم که کوردای فیفت و اینجوری بگیرم، یعنی توی یک پوزیشن. ولی خب کلا فیفت کوردا رو من خیلی دوست دارم که این شکل حالا با یک پرده اختلاف شروع کنم به گرفتن. گام آهنگ، کلید اصلی آهنگ توی فا دیز مینور هستش، ولی خب بازی مود یا همون مودال اینترچنج زیاد داره، یه ذره مودال میشه بعضی جاهاش و کلا خیلی آلترناتیوه، یعنی مینور ماژور زیاد میشه. حالا من یکی یکی میرم جلو تا بهتون بگم که کلا چه اتفاقی میفته. ریف اصلی که میشه می فا دیز می فا دیز و سیما وقتی شلتر باشن برای ویبره دادن روی سیمای بیس هم خیلی راحت تر میشه. و اینجا توی این وصل کردن ریف من یه دونه نچرال هارمونیک هم روی فرت 5 میزنم که یه همچین فرمتی میشه. یعنی میشه که خیلی صدای باحالی میده. بریم سراغ آنالیز کردن کلا ریفه و اینترو آهنگ. همون اولش که اون ریف ثابت رو دارین میشنوین، یعنی همون فرمته، این گیتار توی کوک استاندارد هست، چون اون حالا فاصله ها رو تو همون کوک استاندارد زدم. با کوک استانداردم براتون میزنم که گیج نشین. نوت هایی که داره زده میشه، یعنی به صورت موازی همزمان با ریف ثابت دارین میشنوین، می و فا دیز هست، بعد پنجمشون، فاصله پنجمشون به صورت موازی شنیده میشه، یعنی 5 می و 5 فا دیز که میشه سی و دو دیز. یعنی الان اگر بخوام بزنم میشه. بعد جفت این درجه ها سوم بزرگشون رو به صورت موازی میشنوین، یعنی در واقع 3 بزرگ می و 3 بزرگ فا دیز که میشه سول دیز و لا دیز که با هم میشن. و بعد مرحله آخر می 3 بزرگ و فا دیز 3 کوچک، چون داره در واقع برمیگرده که به تونالیته اصلی که ورس میخواد در واقع سیروان شروع کنه به خوندن و دوباره تو همون تونالیته فا دیز مینور هستش. یعنی می 3 بزرگش که میشه سول دیز و فا دیز 3 کوچیک یعنی میشه.
یه بار دیگه با هم دیگه اگر بخوام بزنم. پنجش، سه بزرگاشون و سه بزرگ سه کوچیک. ولی خب اینو به صورت تک زدم، یعنی در واقع یه همچین کاراکتری. خب میریم دوباره سراغ ورس. فقط قبل از این که آنالیز کنیم ورسو، اگر خواستین با یه گیتار آکوستیک بزنین و بخونین، میتونین یه آکورد فا دیز مینور کلا با همین یه دونه آکورد بخونین، یا مثلا فا دیز مینور 7 یه استرامینگ بخواین انجام بدین. و تمام نوتایی هم که داره زده میشه توی اسکیل فا دیز مینور هست. حالا برای اینکه گیج نشین من فرت یا فاصله رو میگم. فاصله هایی که دارم میزنم، حالا با دیلی، که نسبت به روت ما میشه 5 3 کوچیک 2 بزرگ 7 کوچیک یه بلوز بند 5 دوباره 5 3 کوچیک دوباره 5 و دوباره همون نوت 7 کوچیک با بلوز بند و 5 پشت سر هم. میوت گیتار. این در واقع ریفیه که توی ورس زده میشه. حالا من یه سری تکسچر هم زدم که فضا سازی کردم با یه صدایی که یه صدای کلینی که یه ذره کثیف باشه و افکت ویبراتو هم داشته باشه، که در واقع یه فضا سازی این شکلی. یا مثلا باز دوباره اگه دقت کنین از جایی که میگه منو ببخش یه تکسچر این شکلی میشنوین و دوباره میوت بدون دیلی میزنم. و کلا خیلی پروداکشن این موزیک خفنه، یعنی میتونم به جرئت بگم یکی از بهترین پروداکشن های موزیک نیو راک هست، نیو متال جنریشن هم حالا بتونیم اسمشو بذاریم، یا آلترناتیو. انقدر منظم همه چیز چیده شده و انقدر درسته همه چیز سر جاشه که آدم وقتی به دیتیل دقت میکنه واقعا تحت تاثیر قرار میگیره. میریم سراغ کورس آهنگ، قسمت مورد علاقه خودم. این کوکش استاندارد هست ولی خب از ترانسپوز استفاده کردم و در واقع کوک استاندارد میشه این. ترانسپوز روشن باشه
که بتونم خیلی راحت سویچ کنم روی کوک استاندارد و یه سری چیزا رو توضیح بدم. خب الان فرض میکنیم کوکمون همون 1.5 پرده شل هست و آکوردهای کورس میشه فا دیز فیفت، ر فیفت، می فیفت و دو فیفت. و اینکه اینجا میگیرم تو این محدوده نمیگیرم به خاطر اینکه اسلاید کردنش خب خیلی جذاب میشه. خب سویچ میکنم روی کوک استاندارد که راجع به آکوردها یه ذره صحبت کنیم و توضیح بدیم که چه جوری و به چه صورتی هستن. کور پروگرشنش خیلی جذابه. در واقع اینجا فا دیز توی کورس یه دونه فا دیز دامینانت 7 ساس 4 هستش که میشه که حالا با 60 من فا دیز رو گرفتم، فاصله 5 8 اینجا 3 بزرگ، سی، سیم دوممون میشه 4 در واقع کورد و سیم یکم که می هست میشه 7 کوچیک در واقع فا دیز، ولی خب ما تاپ نوت رو با فا دیز میگیریم که بتونیم همه آکوردها رو با تاپ نوت فا دیز بگیریم و خیلی هم جذاب بشه. ر میجر 7، می میجر ادد 9 که باز دوباره تاپ نوتمون میشه همون فا دیز و دو میجر 7 که دوباره فا دیز داره که میشه دو میجر 7 لیدین، چون فا دیز میشه 4 افزوده نوت 2. پس یه بار یه کنار هم دیگه. خیلی کور پروگرشن خوبیه برای این که بخواید باهاش تمرین کنین، سولو نوازی روش تمرین کنین، ایمپرووایزیشنتون رو قوی کنین باهاش. روی فا دیز شما مودهایی که میتونین بزنین همون مود اولینش هست و میتونین دامینانت نگاه کنین بهش، میتونین میکسولیدین روش بزنین و بعد که میره روی ر میجر 7 در واقع شما مود لیدین رو میتونین روی این ر بزنین و بعد میره روی می ماژور ادد 9 میتونین میکسولیدین نگاه کنین به این کورد و آخرین کوردم که میشه 2 دیگه لیدین هستش در واقع به خاطر 4 افزوده‌ای که داره و منم اینو لوپ میکنم و یه بار براتون میزنم که بتونین یه الهامایی هم ازش بگیرین. خب یه نگاهی هم بخوایم داشته باشیم علاوه هارمونی، فا دیز مینور و حالا یا فا دیز در واقع دامینانت ساس 4، پشت بندش ر میجر و بعدش می میجر، کاملا همه چیز توی گوش ما خیلی عادی و درست میاد تا اینکه این مدولاسیون 2 میجر 7 یا همون 2 لیدین خیلی مدولاسیون خوش حسیه و خیلی هم دراماتیک میکنه فضای موزیکو. یعنی از می در واقع میجری که اینجا ما داریم میشنویم یوهو این 2 میجری که لیدین هم باید بزنیم خیلی جذابه به خاطر اینکه دو لیدین گام می مینور یا همون می اولین هستش و اینجا از ماژور به حرکت این 2 میجر لیدین خیلی میتونه ساوند باحالی بده برای مدولاسیون. نمونه های این شکلی اگر بخوام براتون مثال بزنم، مثلا یه 2 دیز مینور رو در نظر بگیرین و خود روت و نیم پرده در واقع ببرین به سمت بم شدن و میجرش کنین. یعنی ماینر 7
میجر 7. این هم باز دوباره معروفه به مدولاسیونایی که یه فضای خیلی دراماتیکی داره و تو حالا موزیک متنای فیلم هم خیلی استفاده میشن. اینجا هم یه همچین فرمتی رو داره، یعنی از فا دیز، ری میجر، می میجر و بعد دو میجر، خیلی فضای جذابی داره. خب هوا هم داره دیگه تاریک میشه، چون من فیلمبرداری رو از روز شروع میکنم دیگه، انقدر طول میکشه و اینا، هوا شب شایی میبینین رنگ یه ذره رو به کدری میره، به خاطر این هم هست. خب یه چیز دیگه ای که این موزیک خیلی به نظر من جذابه، کانسپت کلیشه، یعنی لیریکسش که یه شخصی داره با خودش حرف میزنه و اینقدر قشنگم در اومده این کار، چون خیلی کار سختیه و توی بریج آهنگ کم کم دیگه مشخص میشه که کانسپت شعرم چیه. و توی این قسمت من خیلی لاینای افیکس زدم، یعنی همینجوری در هم بر هم به صورت شلخته وار شروع کردم ریکورد کردن. هی به سیروان میگفتم اینو بزن، اینو ریکورد کن، اینو ریکورد کن. خلاصه زدم، بعد سیروان خیلی قشنگ اومده اینا رو منظم کرده و چیدتشون توی این قسمت موزیک. فضاهاشون خیلی از تام مورلو مثلا من الهام گرفتم که با اسلاید یه فرمت این شکلی درست میکرد. توی این فضاها که ریتم اولش رو اگر مثلا گوش کنی ایناست که خیلی رو ضربای منظم اومده، سیروان اینا رو چیده، خیلی یه گروو ریتمیک پیدا کردن همشون، خیلی باحال شدن. ولی کلا همینه، کلا اسلایده و یه سری جا هم با یه صدای خشک، یعنی با پدالوار رو فقط بالا پایین میکنم و حالت این شکلی میکنم که مثل حالا میشه گفت چاکا چاکا ساوند یا پرکاسیو ساوند، یا میشه گفت بیشتر نویزن دیگه. یه همچین فرمت هایی میگیرن به خودش. خب قبل از اینکه موزیک بیفته و ریف اصلی داره با یه صدای در واقع کلین تر شنیده میشه، اون نوتی که زیرش من در واقع زدم فا دیز، اکتاوش و هفت کوچیک هست، بعد فا دیز، اکتاو، سه کوچیک، دوباره فا دیز، اکتاو، سه بزرگ و دوباره فا دیز، اکتاو، هفت کوچیک. یعنی در حال مدولاسیون میشه این درجه ها. که یه ذره فضا رو دارکتر میکنه این تغییر درجات، این همون فضای دراماتیکی که بهش اشاره کردم که تو موزیکای فیلم هم خیلی از این فرمت فاصله ها استفاده میشه. و قسمتی که موزیک میفته دوباره فا دیز رو میشنویم با سه کوچیکش و بعد فرت 7 سیم 3، فرت 9 سیم 3
که نسبت به فا دیز میشه فاصله 4 درست، 5 درست و بعد خود فا دیز 5 درستش، 3 کوچیکش و دوباره 4 درست، 5 درست. پشت سر هم بخوام بزنم همون جاییه که در واقع سیروان داره با خودش صحبت میکنه. و بعدم یه پاساژ و دوباره کورس آخر. خب توی کورسا من این لاینم در زیر پاور کوردا میزنم، یعنی همون فا دیز که فاصله هایی هم که دارم میزنم 1 5 3 بزرگ هست، ر 1 5 3 بزرگ هست. توی می شما به جای اینکه 1 5 3 بزرگ بزنین 1 5 میتونین در واقع فاصله 2 بزرگ هم بزنین که تاپ نوتتون بشه فا دیز و 2 1 5 3 بزرگش پشت سر هم. خب از تجهیزاتی هم که استفاده کردم گیتار گیبسون لس پال هستش با همون کوک 1.5 پرده شل و PRS دیجیتی کوک استاندارد بود، افکت نورال DSP. البته موقعی که داشتیم اینو ریکورد میکردیم با کمپر ریکورد کردیم، صداهای امپ کمپر هستش، هنوز اون موقع نورال DSP دستم نرسیده بود بعد ولی خب الان دارم از نورال DSP استفاده میکنم و پدالوایی هم که شنیدین پدالوای کرای بیبی سیگنیچر جان پتروچی هست، اسلاید دانلوپ. سیمی هم که استفاده کردم سیم پیتبال استرینگ هستش، گیج 1046 و امیدوارم که بتونین استفاده کنین. حتما خوشحال میشم که کاور کردین اینو، منو منشن کنین که ببینم ویدیوتونو.